در این جلسه میخوام قدم به قدم بهتون نشون بدم که چطور یک مدل ساده ولی خلاقانه در محیط مس رویت طراحی کنید. سلام دوستان عزیز، به کانال الهام آرکن لایف بسیار خوش آمدید. من الهام کیانی هستم و امروز قرار با هم دیگه در یکی از جذاب ترین بخش های رویت یعنی مس یک طراحی حرفه‌ای داشته باشیم. روش طراحی رو شما میتونید با کمک خلاقیت خودتون گسترش بدید و طرح‌های بسیار جالب، جذاب و مدرنی رو تولید کنید. بدون معطلی بیشتر بریم وارد رویت بشیم و آموزش رو شروع کنیم. خب دوستان، پروژه جدید باز کردم، یونیت ستا هم تنظیم کردم. کاری که میخوایم بکنیم میریم فایل، نیو و کانسپچوال مس رو میزنیم و از اینجا وارد تمپلیت مس میشیم و اوپن میکنیم. یو ان رو میزنم و لینکس رو میذارم روی میتر، راوندینگ تو دسیمال پلیسز و یونیت سیمبل رو میذارم روی ام و اوکی میکنم. بچه این پروژه رو به اسم نیو دیزاین سیو کردم که راحت تر پیداش کنیم. این مسمونم بیایم یه کنترل اس بزنیم و به اسم مس سیوش کنیم با آپشن 1. اوکی و سیو. یه فایل مس داشتم، میگه میخواین ریپلیسش کنین، میگم بله. اوکی، به اسم مس این رو سیو کردم. اینم که به اسم نیو پراجکت بود. خب اولین چیزی که اینجا میخوام بهتون بگم اینه که شما با دایره میتونید حجم‌های متفاوتی تولید کنید. وقتی دایره بردارم و بر روی سطح لول 1 هم یه دایره ترسیم کنم، انتخابش که میکنم و کرییت فرم رو بزنم، اینجا 2 تا گزینه بهم میده. میگه میخواین به صورت گویی باشه و یا اینکه به صورت استوانه باشه. وقتی که گوی تولید میکنید، گویتون نصفش میره زیر سطح قرار میگیره، کلش بر روی سطح نیست. این رو در نظر داشته باشید در طراحیاتون. ولی وقتی استوانه طراحی میکنید، وقتی دایره رو بکشید بر روی سطح لول 1، انتخابش بکنید، کرییت فرم رو بزنید و بگید که به صورت استوانه بهتون بده، دقیقاً بر روی سطح لول 1 شروع فعال کنم، دقیقاً بر روی سطح لول 1 استوانمون ترسیم میشه. اگر من حجمی که تولید کردم رو انتخاب کنم، میتونم بهش پروفیل اضافه کنم. از پروفیل رو بزنم، میتونم هر جایی که مد نظرم یه پروفیل بهش اضافه کنم. این پروفیل تولید شده قابل اسکیل کردن و تغییر اندازه است. من اینو بذارم رو وایر فریم، پروفیلم رو انتخاب میکنم، یعنی میذارم رو حالت انتخاب باشه، روی تاپ میرم، اسکیل رو میزنم، میرم روی مرکز دایره. الان شعاع پروفیلی که ترسیم کردم 5، به جای اینکه 5 باشه بیان روی بر فرض مثال 2 حالا شیفت رو میگیرم و شکلمو میچرخونم. میبینید یه طرح خاصی به ما داد. دوباره من بذارم رو حالت کانسیستنت کالر. حالا هر کدوم از این سطوح رو میتونیم به کمک تب انتخاب کنیم و با گیزموهایی که بهمون میده ارتفاعش رو، جای قرارگیریش رو تغییر بدیم. هر کدوم از این گیزموها ببینید، شروع خاموش کنم، میبینید هم ارتفاعش رو میتونید کم و زیاد کنید، هم جای قرارگیریش رو تغییر بدید و هر فرمی که خواستید تولید کنید. حتی میتونیم سطحی که انتخاب کردیم اسکیل کنیم، دقیقا مثل پروفیلی که اسکیل کردیم. اسکیل رو میزنیم، ابتدا روی مرکز دایره کلیک میکنیم، بعد بر روی خود دایره میزنیم و حالا اسکیلش میکنیم، کوچیکتر یا بزرگتر، هر چیزی که مد نظرتونه. حتی میتونیم بزرگترش هم اسکیل رو بزنیم مرکز دایره و بزرگترش هم بکنیم. ببینید یعنی کاملا دست خودتونه که هر شکل و
اندازه‌ای به سطوح حجمتون بدید. یه چند تا کنترل زی میزنم. نکته‌ای که اینجا حتما باید نکته‌ای که اینجا میخوام بهش اشاره کنم اینه که تو رویت، تو ورژن های نکته‌ای که در اینجا میخوام بهش اشاره کنم اینه که شما در ورژن های قبلی رویت اگر میومدید ست رو میزدید و در اینجا ورک پلینتون رو ست میکردید، دائما بر روی در کل طراحی پروژهتون روی همین لول میموند، روی همین ورک پلین میموند بدون اینکه تغییر کنه، مگر اینکه خودتون دوباره ورک پلین جدید ست کنید. ولی در رویت 2024 اگر بیاین هر سطحی رو انتخاب کنید و بخواید تغییراتی بر روی اون سطح کلیک میکنید، جای ورک پلین تغییر میکنه. میبینید الان من اگر بخوام این قسمت زیری رو اسکیل کنم، ببینید ورک پلینم بلافاصله بعد از کلیک کردن میفته بر روی زیر کار. پس بهتره در محیط مز حتما شو رو روشن بذارید اگر در ذهنتون نمیمونه، تا اینکه این قضیه کاملا جا بیفته که شما برای هر ترسیم باید ورک پلینتون رو چک کنید. من شو رو روشن گذاشتم که ببینیم که چه اتفاقی داره میفته. دوباره من ورک پلینم رو تنظیم میکنم، میذارم روی لول 1. اینم از ورک پلینم. خب سطح رو انتخاب میکنم، یه مقدار میکشمش بالا تا بهتر شد. یه نکته هم تو گوی بگم و بریم سراغ طراحیمون. هر قسمت از گوی رو انتخاب کنین، هر سطحی از گوی رو انتخاب کنین، یا اگر تمام سطوح گوی رو انتخاب کنین، شما میتونید دیواید سرفیس رو بزنید و بهش دیواید بدید. هر حجمی که تولید میکنید رو انتخاب کنید، میتونید دیواید کنید. الان حتی اگر یه سطح در نظر بگیرم، خب سطح پایینی رو نمیخوام، این سطح رو در نظر بگیرم، دیواید رو بزنم، بلافاصله تقسیم بندی میشه. اگر کلش هم بگیرم، اگر بیام کل شکلم رو انتخاب کنم، دیواید رو بزنم، کل شکلم تقسیم بندی میشه. خب پس دستتون از این طریق باز. گوی رو من پاک میکنم، انتخاب میکنم، فیلتر رو میزنم، چک نان میزنم، فرم و دیواید سرفیس رو انتخاب و دیلیت رو میزنم. بریم سراغ شکلی که اینجا کشیدیم. یکی از سطوح شکلم رو انتخاب میکنم. در تب مودیفای پنل فرم المنت یه سری دسترسی هایی به ما میده. ما میتونیم اینو بزنیم روی حالت ایکس ری که تمام پروفیل های داخل شکلمون پیدا باشه. میتونیم از ایکس ری برش داریم، دیواید رو بزنیم و دیوایدش کنیم. وقتی روی دیواید سرفیس میریم، سطح انتخاب شده از حجممون دیواید میشه و تقسیم بندی میشه و یه سری آپشن هایی داره. اولین گزینه هایی که داریم در همین پنله که به ما یو گریدز و وی گریدز داده. یو گریدز گریدز های افقیه، وی گریدز گریدز های عمودیه که وقتی میرید روش وای میسید با موس به همون نشون داده میشه. شما میتونید از اینجا هر کدوم از گریدز هایی که لازم ندارید رو خاموش کنید و فقط گریدز رو داشته باشید. آپشن بار هم شما یه سری دسترسی هایی دارید که اینجا میتونید تعداد یو گریدز و وی گریدزتون رو مشخص کنید. مثلا بهش عدد بدید، این باشه 20 تا، این باشه 15 تا. و در قسمت پراپرتیز ما تنظیمات اصلی رو داریم. در قسمت بوردر تایل که یک قسمت بسیار کاربردی در طراحیاتون هست، 3 تا گزینه داریم: ایمتی، پارشال و اوورهنگ. الان که هیچ ترسیمی نداشتیم و هیچ شکلی تولید نکردیم و فقط تقسیم بندی انجام دادیم، خیلی تغییراتی که به کمک این 3 تا گزینه نشون داده میشه قابل تشخیص نیست. من که هنوز هیچ طراحی انجام ندادیم، با تغییر دادن بوردر تایل هیچ اتفاقی تقریبا نمیافته.
بعد از اینکه طراحی رو انجام میدیم من توضیحات لازم رو برای این قسمت میدم. اگر بخوایم تمام گریدز ها رو با همدیگه تغییر بدیم، فعلا بزنم روی پارشال، همه گریدز ها رو زاویه‌اش رو با هم تغییر بدیم، یعنی هم افقی هم عمودی از اینجا تغییر میدیم. یعنی اگر من بیام زاویه رو بذارم رو 30 درجه، تمام گریدز های افقی و عمودی با هم دیگه تغییر میکنن و 30 درجه میشن. حالا من بذارم روی 0. در قسمت بعدی یو گریدز داریم و تنظیمات وی گریدز که گزینه های یکسانی دارن. لی آوت مهمترین بخششه که شما میای بر اساس دقیقا مثل کرتن پنل بر اساس فیکس دیستنس، فیکس نامبر، ماکسیمم اسپیسینگ و مینیمم اسپیسینگ تقسیم بندی میکنید. اگر برای فیکس دیستنس بذارید اینجا باید دیستنس بهش بدید، مثلا الان 30 سانته، شما میذارید روی 50 سانت، ببینید فاصله شون زیاد شد. اگر بر روی که این دیستنس رو اینجا هم میتونید بدید، یعنی وقتی فیکس دیستنس بشه در آپشن بارتون هم این دسترسی رو دارید که شما هر عددی که میخواین بهش بدید. میذارم روی فیکس نامبر. اگر بخواید جاستیفای از قسمت‌های مختلف شکلتون انجام بشه، یعنی که اگر بر روی بیگینینگ بذارید جاستیفای از قسمت ابتدا شروع میشه، اگر بر روی سنتر بذارید از وسط شروع میشه و ممکنه که دو تا پنل اولی و انتهایی کوچکتر یا بزرگتر در بیاد که معمولا کوچکتر در میاد. و اگر بر روی اند بذارید پنل ابتدایی ممکنه که کوچکتر بشه و یک مقدار تنظیمات متفاوت تری لازم داشته باشه. حالا فعلا میذارم روی سنتر و آفست که هر کدوم گریدز هاتون میتونید از محل ترسیمش بهش آفست بدید و گرید روتیشنی که میتونید بهش زاویه بدید، مثلا همون 30 درجه رو فقط برای یو گریدز بده. میبینید وی گریدز هامون یعنی در واقع گرید های عمودیمون به صورت با زاویه با روتیشن 0 درجه باقی موندن، زاویهشون تغییر نکرده، ولی یو گریدزمون زاویهش تغییر کرده. دوباره من اینو میذارم روی 0 تا حالت اولیه برگردم. همه این توضیحاتی که دادم برای قسمت وی گریدز هم کاملا قابل اجراست، چون دقیقا مثل همه. در قسمت بالایی پراپرتیز ما پترن های مختلفی برای تقسیم بندیمون داریم. الان روی حالت نو پترنه، ولی ما میتونیم این پترن ها رو تغییر بدیم که خیلی برای طراحیمون قابل استفاده و کاربردیه. مثلا روی حالت آجر بذاریم، آجر 1/2 استه که میتونیم تعدادش رو تغییر بدیم که نمای بهتری به ما بده، و یا اینکه بر روی 1/3 استپ بذاریم. ها پترن های مختلفی داره که از هر پترنی که میخواین میتونین استفاده کنین بر اساس طرحتون. حالا ما اگر بر روی همین بریم بر روی ارو بذاریم، تعداد تقسیماتمون رو بیشتر کنیم، 25 تا، شاید وی گریدز هم بیشتر کنیم بهتر بشه. 25 تا زیاده، مثلا بذاریم رو 22 تا. خب فکر میکنم شکلمون اوکی شده باشه. خب بریم حالا یه کار هیجان انگیز تو اینجا انجام بدیم. خب این مستمون رو که سیف کردیم، اوکی. همین طرح رو بر روی این سمت هم میزنیم. چطوری انتخابش؟ اول اینکه ببینیم به کمک تب حرکت میکنم روش که بتونم دیوایدم رو انتخاب کنم، پترنم رو انتخاب کنم. ببینید روی حالت ارو گذاشتیم، یو گریز رو گذاشتیم رو 25، وی گریز هم رو 22. سمت دیگه حجممون رو به کمک دکمه تب بر روی کیبورد انتخاب میکنیم، دیوایس سرفیس رو میزنیم، پترن رو میذاریم روی اروز، یو گریدز رو 25 میذاریم و وی گریدز رو 22. خب الان هر دو سم پترن برای خودش داره. خب کاری که میخوایم بکنیم اینه که بر روی پترنی که تولید کردیم پروفیل ترسیم کنیم. یه پروفیلی ترسیم کنیم که
بتونیم از طرحمون استفاده کنیم. الان فقط یه کانسپتی از طرحمون داریم و اگر این رو لود کنیم داخل پروژه اصلا قابل استفاده نیست. الان من اگر این لود کنم داخل پروژه، مسا که خاموش کنم هیچ طرحی برای پرینت گرفتن و طراحی کردن نداریم. کانسپت ما الان در محیط مس تولید شد، ایجاد شد، طراحیمون رو انجام دادیم. حالا ما میخوایم بهش متریال بدیم. بریم. خب بچه من فکر میکنم که بهتر ویگریزمون رو زیادتر کنیم تا شکل ما فرمت بهتری بگیره یا کمتر کنیم. بذار برم ببینم. انتخاب میکنم از طریق فیلتر دیواید سرفیس حجم تولید شده رو انتخاب میکنم. اینجا بیارم جلو، یه مقداری تعداد ویگریدزمون رو زیاد کنیم. خب اینجا شکلمون حالت بهتری به خودش گرفت. خب اوکی. الان شکلمون اوکی. خب کاری که میخوایم بکنیم اینه، وارد فایل میشیم، نیو فامیلی رو میزنیم. این فامیلی کجا قرار داره؟ وارد فامیلی تمپلیت میشید، یعنی در واقع رفتیم RVT 2024 فامیلی تمپلیت رو زدیم و از اینجا وارد انگلیش میشیم. اینجا یه سری فامیلی در اختیارمون میذاره. فامیلی که ما الان احتیاج داریم پترن بیسه، یعنی یک کدوم از این ستا که به صورت توسی هم هست، به رنگ محیط مسمون هست، کانسپچوال مسمون هست رو انتخاب میکنیم. سه تا داریم، متریک کرتن پنل پترن بیس داریم، یکی هم داریم متریک جنریک مدل پترن بیس و مورد بعدی که قابل استفاده در محیط مس هستش متریک جنریک مدل ادپتیوه که ما میایم از اولین مدلش که پترن بیس استفاده میکنیم. اوپن رو میزنیم، صفحه فامیلی که باز میشه، یه کنترل اس میزنم به اسم ارو با بکاپ یه دونه سیوش میکنم. اوکی میکنم، سیو. UN رو تایپ میکنم، لنگث رو میذارم روی میترز، راوندینگ تو دسیمال پلیسز و یونیت سیمبل M. اوکی. وقتی این پنلی که باز میشه رو انتخاب کنیم، در اینجا میتونیم این پنل رو تغییر بدیم با تغییر دادن هوریزونتال اسپیسینگ و ورتیکال اسپیسینگ. یعنی اگر من بیام اینها رو هر کدوم بذارم روی 2، میبینیم پنلمون کوچیک‌تر میشه. کنترل زی میزنم که به حالت اولیه برگردم. خب بچه‌ها ما در محیط مس اومدیم پترنمون بر اساس ارو انتخاب کردیم، پس اینجا باید پترنمون رو روی ارو بذاریم. این شکلی که این وسط قرار داره که با خط و نقاط ریفرنس تولید شده و تمام خطوط و نقاطش و تمام سطوح ورک پلینش قابل استفاده هست، بر اساس پترن ما باید باشه، بر اساس پترن پروژمون. یعنی اینجا ارو بود، در محیط مس پروژمون رو بر اساس ارو دیواید بندی کردیم، تقسیم بندی کردیم. اینجا هم باید بر اساس اراز باشه. پس کافیه که شکلمون رو انتخاب کنیم، از اینجا بریم ارو رو انتخاب کنیم، میذاریم رو حالت اراز. خب میبینیم که شکلمون تولید شد. برای اینکه بتونیم یه پروفیل مثل پروفیل پنجره بر روی سطح هر کدوم از اروهای شکلمون، یعنی بر روی این سطح داشته باشیم، یعنی هر کدوم از این تقسیماتمون به صورت یک پروفیل باشه، به صورت یک پنجره باشه، چی کار میکنیم؟ توی جلسه گذشته بهتون آموزش دادم که باید یه نقطه بر روی خط ترسیم کنیم، ریوالف تولید کنیم ببخشید تا بتونیم یه پروفیل جذاب داشته باشیم. بچه اینجا یه سری نقاطی وجود داره ولی هیچ کدوم از این نقاط ورک پلینی نداره که عمود بر سطح خطوط ریفرنسمون باشه. چی کار باید بکنیم؟ به خاطر همین باید یک نقطه به صورت درا آن فیس بر روی خطوط ترسیم کنیم، بعد به کمک ست بیایم روی نقطه‌ای که ترسیم کردیم و یک ورک پلین عمود بر روی خطمون
انتخاب کنیم. بچه ورک پلینی که عمود نباشه اصلا به درد طراحیمون نمیخوره. مدل پروفیلمون رو انتخاب کنیم، بر روی سطحی که ورک پلینمون پروفیل رو ترسیم کنیم. شعاع این پروفیل رو یه مقداری بزرگ در نظر میگیرم که قابل مشاهده و محسوس باشه. حالا بچه اینجا 2 کار میتونیم بکنیم. اینکه این شعاع رو انتخاب کنیم، بهش شعاع مد نظرمون رو بدیم، یا اینکه این علامت قرمز اینجا رو بزنیم، یعنی دیمنشنمون رو قفل کنیم، بعد دیمنشن رو انتخاب کنیم، بریم از اینجا بهش پارامتر بدیم. خب اسم پارامترمون میذاریم radius، روی حالت تایپ باشه. بچه ها اگر پارامتر رو ندیدین، من یه ویدیو کامل راجع به تولید پارامتر دارم، حتما سرچ کنید و بعد از این ویدیو ببینید که بسیار کاربردیه. روی حالت ریدیوس میذارم، روی حالت تایپ و اوکی میکنم. حالا این شعاع ما پارامتر داره که هر وقت که بخوایم میتونیم پارامتر رو تغییر بدیم. از قسمت فامیلی تایپ میریم اینجا، ببینید گزینه ریدیوس اضافه شده و شما میتونید از اینجا پارامترتون رو تغییر بدید. این اندازه رو برای آموزش انتخاب کردم که شما دید بهتری بهش داشته باشید. شما میتونید اینو تغییر بدید، بذارید روی هر عددی که مد نظرتونه. ببینید شعاعتون تغییر کرد. حالا چیکار میکنیم؟ دایره رو انتخاب میکنیم، مسیر رو هم انتخاب میکنیم، یعنی کنترل نگه میداریم، مسیر رو میزنیم و create form رو بزنید. میبینید چقدر سریع پروفیلتون تولید شد. کنترل اس رو میزنم که اینجا سیف شه. حالا loading to the project رو میزنم. ما الان فعلا میخوایم وارد فامیلی کانسپچوال مسمون بکنیم. پس مس رو میزنم، نیو پروژکت رو برمیدارم، اوکی میکنم. لود شد داخل پروژه. حالا من برای اینکه بتونم این پروفیل ها رو بر روی گرید هام داشته باشم، شکلم رو انتخاب میکنم، فیلتر رو میزنم، چک نان میکنم، دیوایس سرفیس رو انتخاب میکنم، اپلای میکنم، اوکی میکنم. بچه ها وقتی که در قسمت پراپرتیز بازش میکنیم، در زیر ارو یک گزینه جدید اضافه شده به اسم ارو. حالا شما هر اسمی که دادید، میتونستم یه اسم دیگه بدم که بیشتر مشخص باشه، شما یه اسم متفاوت بدید. کافیه که روی این کلیک کنید تا تمام گریدز هاتون این پروفیل رو به خودش بگیره. خب نمیتونه این ارو رو اعمال کنه به خاطر اینکه قطر دایرمون خیلی زیاده. بریم قطر دایره رو عوض کنیم، بذاریم روی، ببینم با 10 سانت اعمال میشه. اوکی. حالا دوباره لود میکنم داخل پروژه، اوکی میکنم، میگه اووررایت کنم، بله میگم اووررایت کن با تمام خصوصیاتش. حالا مجدد من انتخابش میکنم، فیلتر رو میزنم، از اینجا چک نان میکنم و دیوایس سرفیس رو انتخاب میکنم و قسمت ارو، این ارویی که تولید کردیم رو بهش نسبت میدم. خب اینو دیگه قبول کرد. خب جذابیت این میدونین در چیه؟ الان ببینید تمام گریدز هامون این پروفیل ها رو گرفتن. ما باز هم باید اینو کوچیک‌تر کنیم. یه نکته آموزشی که اینجا میتونم بهتون بگم اینه که اگر ما اینو انتخاب کنیم، فیلتر رو بزنیم و چک نام کنیم، دیوایس سرفیس رو بزنیم، اپلای، اوکی، اینجا دیگه کاربرد بوردر تایل کاملا واضحه. همونطور که میبینید یه سری بیرون زدگی هایی از کانسپت اولیه‌مون، حجم اولیه‌مون اینجا وجود داره که به کمک بوردر تایل ما میتونیم این رو تنظیم کنیم. مثلا اگر اوورهنگ بزنیم، یعنی اینکه شکلمون کامل اعمال بشه، کاری به حجم اصلی نداشته باشه، شکلمون به صورت کامل ترسیم شه، که فکر کنم برای این شکل بسیار مفیده. اگر روی حالت امتی بذاریم، جایی که نمیتونه شکل ارو رو کامل کنه به صورت خالی نگه میداره. و اگر بیام مجدد اینو انتخاب کنم، فیلتر رو بزنم، چک نان کنم، دیوایس سرفیس رو انتخاب کنم و روی حالت پارشال بذارم،
به حالت اولیش برمیگرده. به نظر من بهترین حالت برای این طرح همون اوورهنگ بود. طرح جذابی داده. وقتی حجممون خاموش بشه طرحمون فوق‌العاده میشه. خب دوباره بریم رو حالت فامیلیمون. حالا دیگه ای که میتونیم انجام بدیم اینی که به پروفیلی که ساختیم متریال بدیم. پروفیلمون رو انتخاب میکنیم. در قسمت پراپرتیز اینجا گزینه متریال داریم. از اینجا میتونیم بر روی این کلیک کنیم. صفحه اسید متریال باز میشه. از اینجا میتونیم متریال مورد نظر رو بهش بدیم که اینجا باید متریال جدید بسازیم و بهش متریال بدیم. یا اینکه میتونیم چیکار کنیم؟ متریالمون هم پارامتریک کنیم. برای پارامتریک کردن متریال در این قسمت این مستطیل کوچیکی اینجا قرار داره کلیک میکنیم. یه صفحه برامون باز میشه Associate Family Parameter که اینجا گزینه نیو پارامتر رو دارید. وقتی روش کلیک میکنید دقیقاً اون صفحه‌ایه که از این بالا باز میکردیم و Create Parameter رو میزدیم. اینجا میخوایم برای متریال یه پارامتر درست کنیم. میتونیم اینجا بنویسیم مثلا آلومینیوم پروفایل روی حالت تایپ باشه. اوکی میکنیم. حالا ببینید اینجا چه اتفاقی میفته. وقتی وارد پراپرتیز بشیم متریالمون همینجا اضافه شد و میتونیم از اینجا بهش نیو متریال بدیم. Create New رو میزنیم. رینیم میکنیم و آلومینیوم و اینجا میریم وارد اپیرنس میشیم. asset رو میزنیم و از اینجا asset بروزر رو آلومینیوم رو پیدا میکنیم. خب حالا هر آلومینیومی که بخواین میتونین داشته باشید. بچه قرمز میزنم که بیشتر مشخص باشه. اوکی. اپلای میکنم و اوکی میکنم. اینجام اپلای میکنم و اوکی میکنم. لود میکنم داخل فامیلی مثلا. میگه اووررایت کنم. میگم بله. دوباره انتخابش میکنم. فیلتر رو میزنم. چک نان دیوایس سرفیس اپلای اوکی و دوباره از قسمت ارو فامیلی رو بهش نسبت میدم. اگر در طول انجام پروژه خواستیم متریالمون رو تغییر بدیم و یا اینکه قطر پروفیلمون رو تغییر بدیم کافیه انتخابش کنیم. از اینجا برید داخل ادیت تایپش و متریالمون رو تغییر بدیم و یا اینکه قطر پروفیلمون رو تغییر بدیم. مثلا بذاریم روی 5 سانت یا 6 سانت. اپلای. منتظر میشیم اپلای شه. اوکی. خب اینطوری پروفیلمون شکل بهتری هم به خودش گرفت. میریم وارد فامیلیمون میشیم. فقط پروفیل خالی تولید کردیم. یعنی اگر این طرحی که تولید کردیم اینجا این طرحی که تولید کردیم لود کنیم داخل پروژه اینها همش ایمتی و خالیه. بریم اینو لود کنیم داخل پروژه. لود. وارد نیو دیزاین میکنیم. اوکی میکنیم. منتظر میشیم تا خب سیوش هم میکنم. میرم داخل 3D. خب یه اسکیپ میزنم. در ورژن های قبلی روید شما وقتی که مدل مستون رو لود میکردید داخل پروژه بر روی ورک پلینتون میتونستید هاستش کنید. ولی الان در روید 2024 حتما باید یک سطحی داشته باشید که بتونید اون مسی که تولید کردین بر روش هاست کنید.
پس بیایم با هم دیگه یه فلور ترسیم کنیم برای لول 1. فینیش رو میزنم، دوباره وارد 3D میشم برای دسترسی به مسی که تولید کردیم، چون مس هم یه فامیلیه، یک کامپوننته، یک فامیلی هست. برای اینکه مسی که تولید کردیم رو بتونیم پیدا کنیم کافیه که روی کامپوننت بزنیم، بلافاصله اولین چیزی که در دسترس ما قرار میگیره مس تولید شده است و میتونید این رو بر روی سطح فلورتون هاست کنید. اینو میتونید بر سطح فلورتون هاستش کنید. اگزیت رو میزنم. بچه ها اگر دکمه شومستون روشن نباشه، به محض اینکه طرحی که دادید رو لود میکنید داخل پروژه، بهتون میگه که رویت میگه که من خودم شومستون رو روشن کردم، یعنی بهتون پیامو میده. و اینم طرحمون، کافیه بذاریم روی ریالستی، شومست رو خاموش کنیم. الان ببینید این طرحمونه. یکم اگر بیام فلورمون رو نازکتر در نظر بگیریم و بریم روی رایت، میبینید از اینجا رفته زیر. شومست رو روشن کنیم، مسمون رو انتخاب کنیم و یه offset from host بهش بدیم، مثلا 20 سانت. اوکی شد. یه ذره دیگه 30 سانت کمتر، 28 سانت دیگه، فکر میکنم 25 سانت براش اوکی باشه که طرحمون رو کامل ببینیم. شومست رو خاموش میکنم. خب این طرحی که الان ایجاد کردیم، الان یه سری پروفیل های خالیه، یعنی همش امتیه. میبینید شما میتونید به این محیط خالی که در بین این پروفیل ها قرار داره شیشه بدید یا هر متریالی که مد نظرتونه. بریم وارد محیط فامیلی بشیم. در اینجا چیکار میخوام بکنم؟ یه سطحی باید اینجا تولید کنم برای اینکه بهش متریال گلس رو نسبت بدم. پروفیلم رو به کمک تب انتخاب میکنم، از قسمت تمپرری هایدش میکنم. خب حالا تمام خطوط ریفرنس رو میتونم ببینم. خطوط رو انتخاب میکنم و کرییت فرم رو میزنم. اینجا 2 تا گزینه به همون میده در پایین. یکی گزینه ای که میگه میخواین سطح تولید کنید یا میخواین حجم تولید کنید از این انتخابی که کردید. اینجا من بهش میگم که یه سطح تولید کن. این سطح تولید میشه. بچه ها اگر این گزینه اینجا بهتون داده نشده بود، اگر ما انتخاب کردیم Create Form رو زدیم و در اینجا بلافاصله رفت روی حجم و شما حق انتخابی نداشتید، میتونید سطح روی حجمتون رو انتخاب کنید و یه ارتفاع بسیار کم بهش بدید که این به میزان ضخامت متریالی که میخوایم به سطحتون بدینه. الان شد 10 سانت. میتونید کمترش هم کنید یا بیشترش هم کنید. و کار دیگه ای که میتونید بکنید اینه که ضخامتش رو پارامتریک کنید. به چه صورت؟ بزنید روی این علامت قرمز رنگ، بعد انتخابش کنید، Create پارامتر رو بزنید. این پارامتری که میخوایم تولید کنیم تیکنسمونه، درسته؟ به اسم تیکنس پارامتر تولید میکنیم، روی حالت تایپ باشه و اوکی میکنیم. الان به راحتی میتونیم وارد فامیلی تایپ بشیم و اینجا تیکنسمون رو تغییر بدیم. مثلا بذار رو 5 میل، اپلای و اوکی. ضخامت بلافاصله تغییر کرد و حالا میتونید سطحی که تولید کردین رو انتخاب کنید با کمک تب و از اینجا در قسمت متریال و فینیشز بهش متریال بدید و یا اینکه مثل قبل پارامتریکش کنید. اینجا گنس رو داریم،
بریم گلسمون رو عوض کنیم، یه گلسی بدیم که رنگش مشخص باشه. خب گلس آبی نداره، چرا ایناش بلو انتخابش میکنیم، اپلای میکنیم، اوکی میکنیم. خب حالا بر روی temporary hide and isolate میزنیم و reset temporary میکنیم تا اینکه هر آن چیزی که طراحی کردیم به ما نشون بده. یه کنترل اس میزنیم که طرحمون سیو شه، loading to the family میکنیم و توی مسمون لودش میکنیم و اوکی. حالا override the existing version رو میزنیم تا overwrite بشه. ثبت میکنیم تا تغییرات اعمال بشه. خب بچه ها میدونین چه اتفاقی افتاد؟ اومدیم از قسمت properties شعاع پروفیلمون رو عوض کردیم، در قسمت فامیلی این اعمال نمیشه، به خاطر همین این تغییر نکرده و دوباره با طرح قبلی با اندازه قبلی اووررایت شد. کافی انتخاب کنیم، فیلتر رو بزنیم، فرم رو ازش حذف کنیم، اوکی کنیم تا پترنمون انتخاب شه. از قسمت ادیت تایپ بریم، دوباره شعاعمون رو تغییر بدیم، بزنیم رو 6. منتظر میشیم که این اعمال بشه بر روی پروفیلمون. خب حالا پروفیلمون درست شد. ولی که ما سطح شیشه رو بهش اضافه کردیم، یه مقدار به هم ریختگی در قسمت تقاطع بین این شکل ها داریم. برای برطرف کردن این مشکل چیکار میکنیم؟ میبینید این سطح رفته توی این سطح به خاطر اینکه ما از اوورهنگ استفاده کردیم. کلش رو با کنترل انتخاب میکنیم، به حالت پارشال میذاریم. بعد چیکار میکنیم؟ برای اینکه این تقاطع محل تقاطع اینها حالت درستی داشته باشه، اینجا یک گزینه داریم، ایندنت 1 و ایندنت 2. به 0 و 1 تغییرش بدیم تا ببینیم شکلمون به چه صورت تغییر میکنه. یعنی ما میخوایم فرم بهتری بگیریم. الان ببینیم هم پترنمون حالت بهتری به خودش گرفت. میتونیم قطر پروفیلمون رو باز تغییر بدیم، انتخاب میکنیم، وارد ادیت تایپ میشیم، هم قطر پروفیلمون رو تغییر میدیم، میذاریم روی 6 سانت، اپلای کنیم. خب الان پروفیل ها بهتر شد. ضخامت شیشمون هم تغییر میدیم، میذاریم روی 25 سال. اپلای، اوکی. خب فرمش بهتر شد. حالا اگر این پارشال رو بذاریم رو اوورهنگ ببینیم چه اتفاقی میفته. خب الان شکلمون به صورت کاملا پیوسته ترسیم شد. حالا کافیه لودینگ تو پراجکت رو بزنیم، نیو دیزاین رو بزنیم و override the existing version its parameter value رو بزنیم. یا چی استفاده کنم؟ ما این دومین گزینه که نمیشه override the share sub component و ثبت میکنیم تا اینکه اعمال بشه، لود بشه داخل پروژه. خب بریم توی حالت 3D. اینم از شکلمون. ببینید وقتی که میچرخونم شیشه ها رو میبینید الان اون شکستگی نور در شیشه ها رو شما دارید. با استفاده از این روش خارق‌العاده‌ای که امروز بهتون آموزش دادم میتونید نماهای مدرن و بسیار جذابی طراحی کنید
بچه ها ازتون میخوام تمرین کنید و با کمک آموزش امروز طرح‌های متفاوتی بر روی حجم‌های متفاوت بزنید، پروفیل‌های متفاوتی تولید کنید، با تمام پترن‌های موجود در محیط مس حجم‌های متفاوتی تولید کنید، دیواید کنید و با تمام پترن‌های موجود در محیط مس به صورت خلاقانه شکل‌های جدیدی رو ایجاد کنید و ارائه بدید. بچه ها اگر در طول مشاهده این ویدیو براتون سوالی پیش اومد حتما کامنت کنین، نظراتتون رو برای من بنویسید و حتما سابسکرایب کنید، نوتیفیکیشنتون رو اکتیو کنید که وقتی ویدیویی رو آپلود میکنم براتون پیام بیاد. مرسی که تا این لحظه همراه من بود. خلاق باشید و همیشه بدرخشید. خدا نگهدار.